کتاب صوتی اثر مرکب. نویسنده دارن هاردی. فصل سوم، قسمت 16. تغییر دهندگان بازی. 5 استراتژی برای ریشه‌کن کردن عادتهای بد. شما عادتهایتان را یاد گرفته اید، بنابراین می توانید فراموششان کنید. اگر می خواهید کشتی زندگیتان را در یک مسیر جدید حرکت دهید، اول باید لنگر عادتهای بد که شما را سنگین و زمینگیر کرده است از جا بکنید. کلید این کار این است که نیروی چراییتان را چنان قدرتمند سازید که میل شما به خوشنودی آنی را در هم بشکند. برای این کار یک استراتژی جدید می خواهید. فهرستی که در ادامه می آید استراتژی های محبوب من است. 1. کشف محرک ها. به فهرست عادت های بدتان نگاه کنید و تعیین کنید چه چیزی هر کدام را تحریک می کند. چیزی را کشف کنید که من به آن 4 سوال بزرگ می گویم و پشت سر هر عادت بدی قرار گرفته‌اند. چه کسی، چه چیزی، چه وقتی و چه جایی. مثلا آیا وقتی که کنار شخص خاصی هستید احتمالش بیشتر می شود که نوشیدنی الکلی بیشتری مصرف کنید؟ آیا در روز زمان خاصی است که انگار مجبورید یک چیزی شیرین بخورید؟ چه احساسات و هیجانی هست که بدترین عادتهای شما را تحریک می کند؟ استرس، خستگی، خشم، عصبانیت، درماندگی. چه وقتهایی از هیجانات را تجربه می کنید؟ با چه کسی هستید؟ کجا هستید یا در حال انجام چه کاری هستید؟ چه موقع‌های عادتهای بد شما را برمی انگیزند؟ نشستن داخل ماشینتان، قبل از جلسات بازبینی عملکرد، ملاقات با خویشاوندان سببی، همایش‌ها، موقعیت‌های اجتماعی، مواقعی که در خطر جسمی قرار دارید، ضرب العجل‌ها. نگاهی دقیق‌تر به رویه‌های روزمره‌تان داشته باشید. وقتی از خواب بیدار می‌شوید، زمان قهوه خوردن یا ناهار خوردن یا وقتی بعد از یک روز کاری طولانی به خانه می‌رسید، معمولاً چه می‌گویید؟ دوباره دفترچه‌تان را بردارید و محرک‌هایتان را یادداشت کنید. همین کار ساده به تنهایی آگاهی شما را به شدت زیاد می‌کند. البته این همه کاری نیست که باید انجام دهید، چون همانطور که قبلا بحث کردیم، افزایش آگاهیتان از عادتهای بد برای از بین بردنشان کافی نیست. 2. پاکسازی خانه. خانه‌تان را کامل پاکسازی کنید. منظورم به این معنی واقعی کلمه است که اگر می‌خواهید نوشیدنی الکلی را کنار بگذارید، باید قطره قطره‌اش را از خانه‌تان حذف کنید و از ویلایتان، البته اگر دارید، باید از جام‌ها و وسایل زینتی و تجمعی که موقع مصرف نوشیدنی‌های الکلی از آن استفاده می‌کنید خلاص شوید. اگر می‌خواهید نوشیدنی قهوه را کنار بگذارید، قهوه سازتان را جمع کنید و آن کیف پر از قهوه‌تان را به همسایه خواب‌آلودتان بدهید. اگر در تلاشید که مخارجتان را محدود کنید، وقت بگذارید و هر گونه کاتالوگ یا پیشنهادی که به صندوق پستی خانه‌تان یا ایمیلتان میآید کنسل کنید. با این کار دیگر حتی نیازی به جمع آوری و ریختن آنها در سطل زباله هم ندارید. اگر می‌خواهید غذاهای سالمتری بخورید، قفسه آشپزخانه‌تان را از همه انواع غذاهای ناسالم خالی کنید و خریدنشان حتی را متوقف کنید. این حرفا را بگذارید کنار که فقط به این دلیل که خودتان نمی‌خواهید آن غذاها را مصرف کنید عادلانه نیست که دیگر اعضای خانواده‌تان را هم از خوردنشان منع کنید. به من اعتماد کنید، دیگر اعضای خانواده‌تان هم بدون آن غذاهای ناسالم بهتر خواهند بود. آنها را به خانه نیاورید و از هر چیزی که عادتهای بدتان را فعال می‌سازد خلاص شوید. 3. جایگزین کردن. یک بار دیگر به فهرست‌های عادتهای بدتان نگاه کنید. چگونه می‌توانید آنها را تغییر دهید که دیگر انقدر مضر نباشند؟ آیا می‌توانید آنها را با عادتهای سالمتر جایگزین کنید یا اینکه می‌توانید کاملا آنها را رها کنید برای همیشه؟ همه کسانی که مرا می‌شناسند می‌دانند عاشق این هستم که بعد از غذا چیزی شیرین بخورم. اگر در خانه‌مان بستنی داشته باشیم، این چیز شیرین به 3 اسکوپ بستنی با تکه‌های موز 1255 کالری تبدیل می‌شود. در عوض من این عادت بد را با 2 شکلات هر شیئی 50 کالری جایگزین کردم. با این کار هنوز هم آن علاقه به خوردن چیز شیرین را ارضا می‌کنم، بدون اینکه مجبور باشم ساعت اضافی را روی تردمیل صرف کنم، فقط به این دلیل که دوباره به وزن طبیعیم برگردم. خواهرزن من عادت داشت موقع تماشای تلویزیون غذاهای ترد و شور بخورد. او به صورت ناخودآگاه یک چیپس خانوادگی کامل را به تنهایی می‌خورد. بعد فهمید چیزی که واقعاً از آن لذت می‌برد احساس تردی در دهانش بود و تصمیم گرفت این عادت بد را با خوردن تکه‌های هویج، کرفس
و کلم بروکلی جایگزین کند. او همان احساس لذت بخش را داشت و در همان زمان متخصص تغذیه‌اش هم خوردن سبزیجات را به او توصیه کرده بود. شخصی که قبلا برای من کار میکرد عادت داشت روزانه 8 تا 10 نوشابه رژیمی بنوشد. این عادت بدی است. به او توصیه کردم که این عادت بد را با آب گازدار و اضافه کردن لیموی تازه یا آب لیمو یا آب پرتقال جایگزین کند. او حدود 1 ماه این کار را انجام داد و البته پی برد که حتی آب گازدار هم نمیخواهد و آن را با آب ساده جایگزین کرد. سرگرم این بازی شوید و ببینید چه رفتارهایی را میتوانید جایگزین یا حذف کنید یا اینکه تغییرشان دهید. 4. آرام شروع کنید. من نزدیک اقیانوس آرام زندگی میکنم. هر وقت میخواهم برای شنا وارد آب شوم، اول قوزک پاهایم را با شرایط جدید وقف میدهم، بعد آرام آرام در آب راه میروم تا آب به زانوهایم برسد، بعد کمر و قفسه سینه‌ام و همه اینها قبل از این است که کاملا خودم را در آب غوطه‌ور کنم. بعضی ها سری در آب شیرجه میزنند و تمامش میکنند. خوش به حالشان، ولی من اینطور نیستم. دوست دارم راهم را به داخل آب آرام طی کنم و این موضوع احتمالاً به خاطر آسیب روحی باقی مانده از دوران کودکیم است که در استراتژی بعدی توضیحش میدهم. در مورد بعضی از عادتهای دیرینه و با دوام شاید موثرتر باشد که قدمهای کوچک بردارید تا به آرامی آنها را از بین ببرید. ممکن است دهه‌ها آن عادت را تکرار، تقویت و نهادینه کرده باشید و بنابراین عاقلانه است که برای رها کردنشان به خودتان کمی وقت دهید و هر از چندگاهی فقط 1 قدم بردارید. چند سال پیش دکتر به همسرم گفت باید کافئین را برای چند ماه از رژیم غذاییش حذف کند. هر دوی ما عاشق قهوه بودیم. بنابراین حالا که او باید این موضوع را تحمل می‌کرد، فکر کردم این کار فقط وقتی عادلانه است که با همین کار را انجام دهیم. اول نصف عمل کردیم. یعنی برای 1 هفته 50% قهوه بدون کافئین و 50% قهوه معمولی مصرف کردیم. هفته بعد به کل از قهوه بدون کافئین استفاده کردیم. بعد 1 هفته چای بدون کافئین مصرف کردیم و پس از آن از چای سبز بدون کافئین رو آوردیم. 1 ماه طول کشید تا به آن نقطه برسیم. ولی حتی 1 لحظه هم از این حذف کافئین رنجی متحمل نشدیم. نه سردرد، نه خواب آلودگی و نه هیچ چیز دیگری. هرچند اگر این کار ناگهانی انجام میدادیم فکر نمی کنم موفق می شدیم. 5. یا بپرید. همه آدم‌ها با یک روش یکسان موفق نمی شوند. پژوهشگران کشف کردند برای بعضی از آدم‌ها که می‌خواهند تغییراتی را در شیوه زندگیشان ایجاد کنند، آسان‌تر است که خیلی از عادت‌های بدشان را یک باره عوض کنند. یک متخصص قلب و عروق پیشگام، دکتر دین اورنیش، پی برد که می‌تواند بیماری‌های قلبی پیشرفته آدم‌ها را بدون تجویز دارو یا عمل جراحی و در واقع با ایجاد تغییرات چشمگیر در سبک زندگیشان بهتر کند. او کشف کرد که آنها اغلب این کار را آسان‌تر می‌دانند که به این باره تقریباً با همه عادتهای بدشان خداحافظی کنند. او تعدادی از آنها را به یک دوره آموزشی دعوت کرد که در آن غذاهای چرب و با کلسترول بالا را با یک رژیم غذایی بسیار کم چرب جایگزین می‌کرد. این برنامه شامل ورزش، بلند کردن آنها از تخت‌هایشان، پیاده‌روی و آهسته دویدن و در ضمن تکنیک‌های کاهش استرس و دیگر عادت‌های سلامتی قلب بود. شگفت‌انگیز بود که کمتر از 1 ماه این بیماران یاد گرفتند آن عادتهای بد مادام عمرشان را رها کنند و عادتهای جدید را بپذیرند. آنها به این کارشان ادامه دادند تا بعد از 1 سال سلامتی شگفت‌انگیزی را تجربه کردند. شخصا این موضوع را یک استثنا می‌دانم، نه قاعده. اما شما خودتان باید بفهمید که کدام استراتژی به بهترین شکل برایتان مؤثر واقع خواهد شد. در کودکی همراه خانواده‌ام به کمپی کنار دریاچه رولینز رفته بودیم. این دریاچه در منطقه‌ای در کالیفرنیای شمالی قرار دارد و آب آن از ذوب شدن برف رشته کوه‌های بالای دریاچه تأمین می‌شد. آب دریاچه به طرز وحشتناکی سرد بود. در مدتی که آنجا بودیم، هر روز پدرم اصرار می‌کرد در آن دریاچه قطبی اسکی روی آب کنم. تمام روز نگران این درخواست ترسناک پدرم بودم. من عاشق اسکی روی آب بودم، ولی از رفتن داخل آب خیلی سرد تنفر داشتم. یک تضاد منافع معمولی، البته به این خاطر که از هم تفکیک نمی شدن. پدرم مطمئن شد که من هرگز نوبتم را از دست ندهم و بعضی وقتها خودش را داخل آب هل می داد. بعد از چند ثانیه مشقتبار شبیه به سرمازدگی به دمای آب عادت می کرد و بعد از آن آب برایم سرزنده کننده و شادی بخش می شد. انتظار من از رفتن داخل آب از خود واقعیت بدتر بود. وقتی بدنم با آب مأنوس می شد، دیگر اسکی روی آب یک تجربه لذت بخش بود
ولی با این حال باز هم این چرخه ترس و آرام شدن را در روزهای بعد تجربه می کردم. آن تجربه دوران کودکی به این موضوع بی شباهت نیست که به طور ناگهانی یک عادت بد را حذف کنیم یا تغییر دهیم. شاید برای مدت کوتاهی این موضوع مشقت‌بار یا حداقل ناخوشایند باشد، ولی درست مثل بدن که از طریق فرایند هوموستازی خود پایداری با یک محیط جدید سازگار می شود. ما یک توانایی مشابه را برای تطبیق و سازگاری با تغییرات رفتاری ناآشنا داریم و معمولا می توانیم سریع خودمان را به صورت روانی و فیزیولوژیک با شرایط جدید سازگار کنیم. بعضی وقتا آهسته به آب زدن جواب نمی دهد و باید پرید داخل آب. می خواهم همین حالا از خودتان بپرسید در چه مواردی باید به آهستگی شروع کنم و در چه مواردی لازم است که آن پرش بزرگ را انجام دهم. در چه مواردی از رنج و سختی فرار می کنم، در حالی که درون خود می دانم اگر سریع وارد عمل شوم خیلی زود با شرایط جدید سازگار خواهم شد. یکی از شرکای قبلی من برادری داشت که حریصانه آبجو می نوشید. عربده می زد و مثل یک دائم الخمر زندگی می کرد. همراه نهار، حین شام، بعد از شام و در کل زمان آخر هفته نوشیدنی الکلی می نوشید. روزی که او در مراسم عروسی یکی از همکلاسی‌های سابقش در دانشگاه شرکت کرد و برادر دوستش را دید که با اینکه 10 سال بزرگتر از هر دوی آنها بود اما 10 سال جوانتر به نظر می رسید. دید که او شاد بود، می خندید، لذت می برد و در مراسم عروسی از او احساس سرزندگی و شادابی تراوش می کرد. از آن احساسهایی که خودش سالها آنها را تجربه نکرده بود در همان لحظه تصمیم گرفت دیگر هرگز قطره نوشیدنی الکلی ننوشد. یک تصمیم آنی، به همین سادگی. دیگر هیچ وقت. و الان بیش از 6 سال است که با آن تصمیم پایبند است. وقتی باید عادتهای بدی را در خانه تغییر دهم با احتیاط و آهسته عمل می کنم. اما در زندگی حرفه‌ایم پی بردم که شیرجه بزرگ به مراتب مؤثرتر است. خواه وارد یک کسب کار جدید شوم یا با مشتریها، شرکا یا سرمایه‌گذاران جدید سر و کار داشته باشم. معمولاً به آهستگی عمل کردن با آنها همخوانی ندارد. هر بار که به دریاچه رولینز فکر می کنم میدانم که ابتدا دردناک خواهد بود، اما یادم میآید که در زمانی اندک نشاط‌آور و روح بخش خواهد شد و به آن سختی موقت میارزد. پایان قسمت 16.